بریم که این ترفند خیلی باحال رو یاد بگیریم تا توی یه چشم به هم زدن تابستون رو پاییزی کنیم. رفقا سلام، مهدی هستم از کانال تایم تو لرن. امیدوارم که حالتون خوب باشه. یه ترفند دیگه از فتوشاپ رو براتون آماده کردم. همونطور که دیدین میخوایم این عکس رو با حالت پاییزی در بیاریم. برای این کار ابتدا از منوی سلکت گزینه سابجکت رو میزنیم. بعد با استفاده از کلیدهای کنترل جی یک کپی از قسمت انتخاب شده یا سوژه‌مون ایجاد میکنیم. از قسمت ادجاستمنت ها چنل میکسر رو انتخاب کنید. رد رو 0 قرار بدید. گرین رو تا آخر بالا ببرید و بلو رو منفی 100. حالا مجددا از منوی ادجاستمنت ها سلکتیو کالر رو بزنید. CN و مگنتا رو تا اندازی که میخواید جابجا بکنید. حالا روی لایه چنل میکسر کلیک بکنید. با یک براش به رنگ مشکی و هاردنس 20% قسمت هایی که مد نظرتون هست رو اصلاح بکنید. اینم از این. دیدید چقدر افکت آسونیه و خیلی کاربردی. پس اگه ویدیو رو دوست داشتی کانال ما رو حتما سابسکرایب کن، ویدیو رو لایک کن و یه کامنت هم برامون بذار. ممنونم از نگاهتون.